سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز میخوام بهتون آموزش ساخت دستگیره در رو یاد بدم. برو که بریم. خب برای شروع قبلش اول من توی اسکرین کست برم فعال کنم که ببینیم چه گزینه‌هایی میزنم. خب حالا این کیو وضع میکنیم، میریم کلید یک رو میزنیم و یه سلندر اد میکنیم. تعداد ورتیسی هاشو میذاریم روی 18 18. خب 90 درجه بهش میدیم که اینوریشه. خب حالا میریم توی اندازه دستگیرمون، یونیتش عوض میکنیم که راحت تر باشیم، میذاریمش روی سانتیمتر. دستگیره حالا قبلش هم حتما کنترل ای رو بزنین و آل ترانسفورمز رو بزنین که یه ریزت کنه اندازه‌اشو. خب الان اینجا زده که اندازه این سیلندر توی افقی، توی محور افق یعنی زد 197 سانتی متره، یعنی 2 متر بیشتر از من اندازشه. خب اینو باید کم کنیم دیگه. حالا کوشش میکنیم چیک. خب مثلا تو محور زد باید باشه 3 سانتی متر رو بگیریم. خب دیگه الان توی محور x میخوایم بزرگش کنیم، s رو میزنیم و x رو میزنیم که فقط تو محور z بزرگش کنه. حالا 16 سانت میشه. 16 سانت اوکیه. خب شید اسموتش میکنیم و توی لول میریم یه مودیفایر بولش میدیم. 0.5 به نظرم اوکیه. سگمنتش رو زیاد میکنیم. خب یه دونه ساب دیویژن هم بهش میدیم که کاملا صاف شه. خب حالا همین رو کپی میکنیم با شیفتی، میبریمش تو محور x داریم برتر و اسکیلش میدیم، میذاریم برتر میاریم. خب صفحمون رو اسپلیت میکنیم، این حالا یه ذره بزرگترش میکنیم. خب همینقدر اوکیه. حالا برای بخش اصلی دستگیرمون ما یه سلندر اد میکنیم. بخشید سلندر و تعداد ورتیسی ها رو 32 میذاریم. حالا کوچیکش میکنیم، 90 درجه بهش میدیم. اینقدر اوکیه. یه ذره میاریمش این برتر، توی ادیت مود میریم تو وایر فریم و این ورتیسی ها رو سلکت میکنیم و میاریمش تو محور ایکس داریم برتر. خب یه ذره این برتر بیاد بهتره. حالا این چی کار میکنیم؟ توی ادیت مود میریم بهش اچ لوپ میدیم تا جایی میدیم که در واقع شبیه مربع شن دیگه فیس همون. همینقدر اوکی. خب حالا ای رو میزنیم که همه فیس ها رو سلکت کنه، کلیک راست میکنیم و ساب دیوایدش میکنیم. 2 تا بهش ساب دیواید میدیم. شام یه دونه کافی. خب حالا دوباره آر میزنیم، همه فیس ها رو سلکت میکنیم، میریم تو گزینه فیس و پوک فیس رو میزنیم. خب حالا میریم تو ورتکس سلکت و این یه دونه از این نقطه هایی که وسط فیس هستن رو سلکت میکنیم و شیفت جی رو میزنیم و amount of adjacent faces رو انتخاب میکنیم
بریم توی ساید ویو و آلت اس رو بزنیم که در واقع ایندیویژوال، یعنی هر کدوم به صورت تکی در واقع داره بهشون اسکیل میده. اینجا هم چک میکنیم. خب این که خیلی خوشگل شد، واقعا کافیه. خب حالا برای اینجا که اسکیلش میدیم اونقدر 90 درجهش میکنیم، زاویه بهش میدیم. خب. حالا یه ذره بزرگتر. خب همینقدر اوکیه. خب یه سیلندر دیگه اد میکنیم کوچیک. خب توی محور X 90 درجه بهش میدیم، کوچیکش میکنیم اینقدر کافیه. اینجا ورتیسیاش رو داریم میاریم این ورتر. خب حالا برای اینکه در واقع یه هول اینجا ایجاد کنیم که در واقع این بره توی این، چیکار میکنیم؟ رو همین سیلندرمون کلیک میکنیم، میریم تو ادیت مود، صداش داره میاد. خب فیس سلکت انتخاب میکنیم و این دوتا فیس رو در واقع این و اون پشتش رو اینجوری سلکت میکنیم، آیو میزنیم که کوچیک شه. حالا چیز کنیم دیگه، یه جوری اسکیل بهش بدیم که انگار داره این میره توش. خب حالا بعد از اینکه درست کردیم اسکیلش دادیم، کلیک راست میکنیم روش و برش فیس انتخاب میکنیم. میبینیم که اینجا یه هول ایجاد شده. شید اسموت رو میزنیم، یه بیول بهش میدیم خیلی کم، همون 5 دهم کافیه، 5 دهم سانتی متر. یه ساب دیویژن بهش میدیم، میریم تو ادیت مود، یه اج لوپ بهش میدیم و میاریمش تا اینجا. یه ذره در واقع چی فقط اج لوپ بهش میدیم که قیافش برسنش. خب اینا میتونیم یه ذره اسکیل بدیم، اسکیل که نه، یه ذره فیسشو بیاریم این ورتر تا همینجا. اوکی. حالا برای متریال میریم این، حالا هر کدوم رو دوست داشتین انتخاب میکنین، چون همه یکیه متریالشون. نیو رو میزنین و بیس کالرش رو میاریم رو زرد. اینجا میتونیم پریویو رو روشن کنیم که ببینیم. متالیکش رو میبریم تا ته، رفنش رو میباره کم میکنیم. خب میریم تو رندر ویو و این لایتمونه که همون اول بود حذف میکنیم. من از اشتیارهای استفاده میکنم. حالا برای اینکه بقیه این متریال ها رو بگیرن، متریال زرزو همه رو جز اونی که زرده رو سلکت میکنیم، شیفت رو نگه میداریم و روی این در واقع همین زرده روی این سلکت میکنیم. در واقع این باز زرد شه، این اوتلاین رو میبینین، این باز زرد شه، بقیه این نارنجی. حالا کنترل ال رو میزنین و متریال رو میزنین و میبینین که همه همون در واقع متریال رو گرفت. و این هم شد دستگیره ما. امیدوارم خوشتون اومده باشه. تا آموزش بعد، خداحافظ.